سلام من سینا ولی‌الله هستم و یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. خب همین اول کار به عرضتون برسونم که این آخرین برنامه ما در سال 1400. برنامه بعدی 2 هفته دیگه پخش میشه. فقط دلم میخواد برگردم و فقر مطلق تو کشور ریشه‌کن نشده باشه. منو پرپکان میدونیم و شما. البته من مطمئنم در این مدتی که ما برنامه نداریم رئیس جمهور عزیز و وزیر وزراش جای خالی ما رو پر میکنن و نمیذارن شما احساس کمبود طنز بکنید. منم قول میدم خیلی زود تند سری انقلابی برگردم، منتها بعد از تعطیلات ناسیونالیستی، امپریالیستی، صهیونیستی نوروز. این نوروزو با سابقه دینیش فقط ببرن به سابقه ناسیونالیستیش. این همون جشنهای 2500 ساله ننگین شاهنشاهی است. این خیلی ننگینه که ما یه عید باستانی که 2500 سال قدمت داره و مال خودمونه رو جشن بگیریم. ولی اگه به مناسبت عید یه کشور دیگه جشن بگیریم و پرچمشون رو بذاریم رو برج آذری، اوج افتخاره. با این سیستم من فکر کنم به زودی باید به جای عید باستانی نوروز، سالگرد ازدواج پوتین و سالروز ختنه شدن نوه سفیر چین رو جشن بگیریم که در شأنمون باشه. جشن‌های نوروزی در شأن ملت نیست. واقعا پوشیدن لباس نو، نشستن دور سفره 7 سین و شادی و خنده در شأن هیچ انسان با شخصیتی نیست. اصلا جشنی که توش یک کیک و ساندیس مفتی به آدم ندن که جشن نیست. به شأن ملت یعنی همین. اگه یه 30-40 نفرم اون وسط زیر دست و پا له بشن که دیگه اصلا اوج کرامت و منزلته. من به نظرم سفره 7 سینم با شرایط فعلیش در شأن مردم نیست. حداقلش اینه که به جای سماق باید یه دونه چماق بذارن سر سفره تا شأن مردم رعایت بشه. برای جشن‌هایی که توش لهو هست، توش لعب هست، توش بدحجابی هست، شرعاً حرام بینه. لهو نباشه، لعب نباشه، مختلط نباشه، بگو بخند نباشه، بزن به رقص نباشه. خب لامصب 4 تا نرخر جمع شن هم دیگه رو بر نگاه کنن که اسمش جشن نیست دیگه. البته ما همونطور که همه چیز رو استاندارد سازی میکنیم، لهو و لعب حلال و استاندارد هم کم نداریم، خدا رو شکر. داره میریزه از آسمون ستاره ملک میریزه، باز خدا رو سفره ها نمک میریزه. داره میریزه. البته قضیه داره میریزه مال لهو و لعب‌های حلال قدیمی بود. الان زمونه یکم عوض شده و با حضور جاسوسای شیطون بلایی که هی میان ایرانو میرن، باید واسه مسئولین عزیزمون داره میپاشه رو بخونیم، نداره میریزه. فرشش نمی‌کنم. یادگاری. بچه‌ها ساکت. داره میپاشه بشه. آره یه جوری هم داره میپاشه به در و دیوار که با هیچ وایتکس و سفید کننده هم پاک نمیشه لامصب. کاترین پرس شکدم، یک یهودی فرانسوی بریتانیایی و مفسر مسائل خاورمیانه، حرف و حدیث ها درباره او زیاد است، از شایعاتی درباره روابط جنسیش با بعضی مقام‌های حکومتی تا جاسوسی برای اسرائیل. خب که چی؟ ما با ورزشکاران اسرائیلی رو تشک نمیریم، با پرستوهاشون که از رو تشک پایین هم نمیان. حالا شایعه است یا واقعیت من نمیدونم، ولی به هر حال خیلی هم خوبه و نشون میده مسئولین عزیز ما انقدر پای آرمانهاشون ایستادن، اینقدر برای اهدافشون وقت و البته انرژی میذارن که حاضرن برای تبدیل کاخ سفید به حسینیه هر کاری بکنن. حتی تبدیل دفتر کارشون به اتاق خواب شده، تهران رو تبدیل به پاتایا میکنن، ولی آخرش میکنن چی؟ میزنن تو دهن آمریکا. قضیه آبی که گفتم بحث انتقال، آیا روز اولی که شما وارد فرمانداری شدین این حرف حدیث هست که به خاطر شوتری که برای شما کشتن شما تو قضیه آب دارین اجازه میدین که فرودخونه بره؟
خیلی ممنون. بله، حالا تو دهن آمریکا هم نشد بزنن، توی دهن خبرنگارای خودی که میشه زد. واقعا بیچاره اون شطوری که جلوی این کشتنش، یعنی سرنوشتی شومتر و تلختر و سیاهتر نمیتونست داشته باشه ایگونکی. من خودم شطور باشم ترجیح میدم گرگ بیابون زنده زنده بخورتم، ولی جلوی پای همچین بیشوری قربونیم نکنن. آقای ویس کرمی اومدن از سر صیانت دفاع کنن، بندهایی رو بردن، تو بند 4 گفته گرگ‌های مجازی و سگ‌های قلاده بلند غربگرا از قانونمندی فضای مجازی میترسن. چیه؟ حرف عجیبی زده؟ انتظار نداشتین؟ بابا 2 سال مونده تا انتخابات مجلس. تا اون موقع همه دیوس و پافیوز و گرگ و سگ و شغالن. بعدش کم کم تبدیل میشن به مردم غیور حماسه ساز همیشه در صحنه. آقای ویس کرمی اشاره کردن که این اصطلاح من یه اصطلاح علمیه. فوش اصطلاح علمی شده؟ خب غلط میکنین اصطلاحات و نظریه‌های علمی منو هر هفته سانسور میکنین و بوق میذارین روش. من در واقع هر هفته دارم قضیه فیثاغورس رو ثابت میکنم. فقط واسه اثباتش یکم از مسئولین و فک و فامیلاشون هم کمک میگیرم. به رئیس سازمان سیاه ارجاع دادن که سگ قلاده بلند، منظورم ایناییه که قلادشون بلنده، سگای خوبی هن که فریب خوردن، چیز سگای بدی نبودن. آها، پس موضوع سایز قلاده است. پس از این بعد اگه توی ترافیک یکی دستشو گذاشت روی بو گفت پدر سگ برو جلو، ناراحت نشی ها. ازش بپرسید منظورش چه سگیه؟ سگ قلاده بلند یا قلاده کوتاه؟ مثلا من اگه الان به ایشون بگم الاغ افسار کوتاه تو جا تو طویل است نه تو مجلس، بهش توهین نکردم که، چون منظورم از الاغ اون الاغای خوب و مهربون و بیازاره. افرادی که به توییت بنده حمله کردن، بنده این افراد رو به عنوان گرگ‌های مجازی معرفی کردم. این افراد قماربازی در فضای مجازی ترویج دادن و به شغل قاچاق انسان مشغولن. خب به سلامتی فکر کنم قراره بعد از طرح صیانت مجازات خرید و فروش فیلتر شکن با مجازات قاچاق انسان یکی بشه. با این اوصاف ما الان یه چیزی حدود 70-80 میلیون قاچاقچی داریم تو ایران. برای همین مسئولان عزیزمون احساس امنیت نمیکنن و میرن تو ویلاهای 1800 متری قایم میشن دیگه. وزیری که در 1800 متر کاخ زندگی میکنه، پول تعویض لامپ منزلش رو هم نمیده. پس انتظار داری وزیر کشور بره تو آپارتمان 25 متری با یه مش گرگ سگ صفت قمارباز قاچاقچی همسایه بشه؟ خیلی از اونها بر اساس مصوباتی که ما دیدیم فعلا باید تحویل بدن، یا تیمشون یا ماشین هایی که دستشون باید خیلی تقلیل پیدا کنه که خب دیگه یک کمی سخته دیگه، آقایون میخوان تحویل بدن سخت میشه براشون. آخ این مرحله دادن که نزدیک میشه کار سخت میشه، چون مسئولان ما نیم قرنی است که اصلا با فعل دادن بیگانه بودن و تا تونستن فقط گرفتن. البته این گرفتن ها مربوط به مسائل داخلیه ها، در مسائل خارجی و چین و روسیه برعکسه، اونجا تا میتونن میدن. واسه اونا ماشین که سهله، دریا میدن، خلیجم میدن، خاک میدن، نفت میدن. به هر حال روابط زن و شوهریه یه جورایی. این برای من اصلا یه میگم روی کرده شاید خیلی هم افراطی باشه ولی واقعا سختم بود. مثلا درک نمیکنم مثلا یه مردی بیاد خونه، بیاد مثلا بشین لبه تخت با زنش حرف بزنه، بعد زن مانتو تنش روسری سرش نمیدونم. قدرت صابون رو دست کم گرفتی یا واسه جماعت دائم التحریک این که یه مرد بیاد خونه دیگه خود به خود داره میپاشه دیگه زنش بشینه لب تخت که وارد مرحله پکیدن میشن. بابا تو سینمای ما خانوما با روسری حموم میکنن. تموم شد. ولی هنوز یه چیزی کم داره این صحنه به نظرم. به قول استاد فراستی در نیومده. به نظرم اگه شامپو هم میریخت رو روسریش قشنگ کف میکرد، یه لیف صابون هم رو مانتو میکشید، به خودش خیلی باورپذیرتر هم میشد. به هر حال ما مردمی هستیم که توی واقعیت با چادر شنا میکنیم. که مسابقه شنا نبوده، مسابقه وزنه برداری بوده. شما یه دستمال کاغذی رو هم خیس می‌کنی اندازه آجر سنگین میشه، چه برسه به 3 متر پارچه چادری. اگه این با این وزن زیر آب خفه نشده معجزه حجاب بوده. به هر حال ما وقتی پری دریایی داریم باید فاتی کماندوی دریایی هم داشته باشیم، چون ما چیزای عجیب‌تری هم دیدیم تو این کشور. این پرای میزان خسارت می‌بینید، سقف هم جمع شده، با این گاری تصادف کرده بود. گاری آخ هم نگفت.
نخندین. واقعا چه آدمای خود تحقیری هستن مردم ما. فوری فیلم میگیرن مسخره میکنن. چیه مگه؟ 2 تا گاری خوردن به هم، یکی از گاری‌ها از اون یکی بیشتر خسارت دیده. گاری ان دیگه. حالا با یکیش آدم حمل میکنن، با یکیش میوه. تانک که نیست چیش نشه. تو کلیپایی که من دیروز دیدم تو همین اوکراین یه تانک میاد از روی خودروی سواری عبور میکنه، خودرو رو مچاله میکنه ولی راننده‌شون زیر سالب درش بیارن. خب همین ماشینا رو ساختن که کارشون به جنگ کشیده دیگه. اگه اونا هم مثل ما پراید سوار میشدن، پوتین هیچ وقت جرأت حمله عملیات ویژه نظامی نداشت. ملت ما سوار ماشینی میشن که سر پیچ فرمونش نمیپیچه، فرمونش هم بپیچه ترمزش نمیگیره، ترمزش هم بگیره ایربگش باز نمیشه. خب کدوم کشوری به همچین ملت شجاع و جان باخته و سلحشوری که خودشون با پای خودشون سوار عرابه مرگ میشن جرأت حمله داره؟ شما پول داشته باشی محال بری از کمپانی جمهوری اسلامی ماشین پراید بخری، محال است. هیچ کس نمیخره، مسئولینش هم نمیخره. اگه خودشون بخوان سوار این ماشینا بشن و بمیرن، خب پس کی به مردم خدمات پس از فروش ارائه کنه؟ کمپانی شینتویست ژاپن که زیارت عاشورا بسم الله هم نمیگن، نامردا تویوتا درست میکنن، بنز و بی ام هم درست میکنن، شب هم میشنن عرق میخورن فلان شده ها. خاک تو سر کافرشون کنن. بسم الله نمیگن و بنز و تویوتا میسازن؟ به جاش پرایدو نه تنها موقع تولید بسم الله میگن و میسازنش، بلکه موقع مصرف هم ارشد میخونن و سوارش میشن. یعنی یه تنه سرانه ذکر و دعا و معنویت رو در کشور برده بالا. میگه آقا این چیز وسیله حالت قتال است، مگه ما جونم از سر راست هم میگن، درست میگن. اینا اگه یه جو عقل تو کلشون بود واسه افزایش جمعیت، به جای اینکه قربالگری جنین رو ممنوع کنن و جلوی فروش کاندوم و قرص اورژانسی رو بگیرن، برمی داشتن فروختن پراید و پژو رو ممنوع می‌کردن. تاثیرش رو افزایش جمعیت خیلی بیشتر بود. هرچند پرایدم اگه مردمو نکشه چایی میکشه. اول براتون بگم چند سال از عمر شما رو چایی از بین برده ایرانی‌ها. شاید تا حالا اولین بار میشنوید. بله، کلا ایشون همه حرفایی که برای اولین بار در جهان زده میشه و شنیده میشه و این نشون میده که این حکیم فرزانه چرت و پرت نمیگه. چرت و پرت منحصر به فرد میگه. شما توی تیمارستان هم بری، هیچ کس از ضرر مسواک زدن واسه دندون و الکلی شدن بچه‌ها با جویدن آدامس و کشندگی چایی حرفی نمیزنه. هر کی شب مسواک بزنه دندونش زود میپوسه، فاسد میشه. برای چی به مردم میگین شبا مسواک بزنید؟ این آدامسایی که الان به بچه‌ها میدن دیگه نمیتونی ازش بگیری، به خاطر اینکه این بچه‌ت معتاد به الکل شده و وقتی کلاس اول دبستان، دوم، سوم دبستان شد عینکی میشه. خب سیامک جان تعریف کن ببینم چقدر آدامس خوردی؟ تو هم همینطوره، تو هم خدایی با این سطح از دانش و علوم و رعایت بهداشت فردی اینو بذارن وزیر بهداشت. مسواک که هیچ، این فکر کنم حمومم میره اگه بره، البته لیف میف نمیزنه که پوستش ساییده نشه. توالت هم بره احتمالاً خودشو نمیشوره که یه موقع سوراخاش آب بندی نشده باشن نشتی کنه از عمرش کم شه. از زمانی که چای رو وارد ایران کردن 40 سال از عمر ایرانی‌ها رو فقط چای از بین برد. یعنی عمر 120 ساله رو یه دفعه کرد 80. چون چای یه سم نیست که مداوم وارد بدن میشه. یعنی مردم سیانور و مرگ موش رو اگه حل میکردن تو آب جوش، بعد به جای قند با قرص برنج میخوردن، نهایتا 10 سال از عمر مفیدشون کم میشد. بعد با چای 40 سال کم میشه. والا ما هر چی فیلم و عکس میبینیم از جلسات مسئولین فسیل شده کشور، همشون یکی لیوان چای جلوشونه. خب یعنی اینا اگه چای نمیخوردن تا کی میخواستن عمر کنن؟ یه آقایی رو گفتن کاشف السلطنت که این از هندوستان این چای رو دزدیده و تو اساس قایم کرده یکی از ایرانی‌ها، که حالا انشالله یه روزی برسه با همدیگه بریم قبرش خراب کنیم توی شمال. شمال چرا؟ شما باید بریم لس آنجلس خونه کوروس رو خراب کنین که 20 سال پیش داشته تبلیغ چای خوردن میکرده تو آهنگاش. تازه چای خالی نه، چایی با ماچ و بوس. چایی بوس جون میده، هم لب تو به من خون میده. هرچی چایی از این بیشتر کن، چای رقیب چایی فشار خون میده، هر کی چایی خور در جا جون میده. جای چایی بخور شاش شطور، جای قندم پهن خر بخور. چایی سلامت.
بهتر شد. روز زن مبارک. خیلی ممنون. به بانوی عزیزی مثل شما. البته شما به نظر من به عنوان یک زن باز من چیکار کردم؟ نه ببین وظایف خودت رو درست انجام نمیدی. آخه چیکار؟ چرا؟ همین زن بودن که کافی نیست که. پس چیکار کنم؟ فکر کردی مثلا چون زنی مثلا یه روزم به اسمتون بیشتر از یه روزه ولی چون چند مدل مختلفه فکر کردی تموم شد؟ باید چیکار کنیم به نظر تو؟ از زن سیدورف باید یاد بگیری. زن سیدورف رو دیدی؟ آها خب دیدم که چه عرض کنم. بله من دیدم. هیچ کس این مرد رو به راه راست هدایت نکرده بود جز این بانو. این بانو الان سیدورف فکر می‌کنه برای چی مسلمان شده؟ به راه راست هدایتش کردن. نه بابا من هفته پیش یه دامن پوشیدم. نه اون به راه راست هدایت. تمام خانواده اعضای مؤنث خانواده منو آوردن جلو چشم با اون چات. به راه راست هدایت شده بودن دیگه. این راه راسته که بچه‌ها وقتی به راه راست هدایت میشن اعضای خانواده دیگران رو میارن جلو چشم. آها خیلی بس کارم به راه غیر راست اصلا همچین اتفاقایی نمیفته. اینا همه نتایج راه راسته. اگر این عزیزان و مسئولان ما هم در مسئله امر به معروف و نهی از منکر از بانوانی مثل همسر سیدورف استفاده می‌کردن الان ما هیچ وقت مشکل رستگاری و به راه راست هدایت شدن نداشتیم. شما درست می‌فهمید. درسته؟ کاملا. از فردا به راه راست هدایت کنید. همه رو. تو خیابون تو کوچه هر کیو می‌بینی. چشم. دمت گرم. تشویقش کنی؟ روزتون مبارک. خواهش می‌کنم. بریم چیز میزو ببینیم. لطفاً. تمنا می‌کنم. چیز میزو این پسره رو دیدی؟ اسم خودشو گذاشته هالک ایرانی؟ تو نمیخوای یه خودی نشون بدی؟ چرا؟ ولی خیلی وقت اتفاقی نیفتاده که عصبانی بشم. کنسرتا که به خاطر کرونا تعطیله، خانومارم که گزینشی میفرستن ورزشگاه، دولتم که خودی شده، مذاکراتم که عزتمندانه دنبال میشه، دنبال یه سوژم که عصبانیم کنه دیگه. خب بذار کمکت کنم. این عکس‌ها رو ببین. چند تا عکس بی حجاب ببین. خوبه؟ بیا اینم تصویر تظاهرات معلماست. آره دارم کم کم میشه. اینم عکس رئیس جمهور اوکراینه. دیگه شعار ساختار شکنانه نبیا. دیگه بی حجاب عکس نذاری اینستاگرام. اونا رو ول کن. بیا این هالک آمریکایی رو بزن. آخ ببخشید دچار خطای ابرقهرمانی شدم باز. این کیه؟ هالک روسی. چی میگه؟ میگه بیا مبارزه، میخوام خشتک تو بکشم رو سرت. ای بابا خشونت چرا؟ بفرمایید خدمت شما. خیلی عذر میخوام، من هرچی داشتم تقدیم نفر قبلی کردم، خودم دیگه چیزی ندارم که شما بکشید رو سرم، به جاش بقیه دوستام آوردم. وطنم ای شکوه پا بر جا. چیز میز چیز میزا، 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 چیز میزا. چی شد سینا؟ باز کجا رفتی؟ برنامه داریم. ببین الان ما باید نه من قهرم. چرا آخه؟ چرا غریب؟ استعداد منو تو این برنامه در نظر نمیگیرید شما. برای چی میخندی؟ شما استعدادت در همین زمینه مجریگری که نه واقعا باید تو ویدیوهای خوندن منو دیدی؟ تو ویدیوهای نه خدا رو شکر. نه بهتره که نه. فرستادم. برو اون سوژه‌هاو که گفتی رو چک کن. ببین چقدر من ویدیو فرستادم هیچ کدومو پخش نکردی. اونا رو که دیلیت آرکایو کردم، اونا رو همینجوری میزنم بره. وقتی میبینم اسم تو میاد. الان استعدادی بهتر از من داری؟ تو خوندن، تو توانایی موسیقی که میدونید در هر حال من توی استانداردی. آره استاندارد تو واقعا خیلی استانداردت بالاست، به خاطر همین ما نشون نمیدیم که بقیه حسودی نکنن. حق داری. میخوام بذار تشویق بشن. خب ببینم دو سه تا از این بچه‌هایی که حسودن رو ببینم. بفرمایید نشان بدهید. بریم بودن میان یاردم
Ne yalancın sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yer, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. دل نمیکنم ای دل و دل دارم با تو ای زیبا جان چه کم دارم و هستیم شد بی تو نتوانم توی نازنین لیلی گلم لیلی از چه بیم لیلی که من خیلی بیقرارم از دوری تو لیلی نازنین لیلی گلم لیلی از چه بیم لیلی که من خیلی بیقرارم از دوری تو لیلی همچو باران تو بیامان بر دلم ببار دلبر نابم همچو مهتاب مست و بیچاب بر دلم بتاب دلبر نابم دل از ناز چشمانت شده بیتاب. اینا رو که من بیشتر بهشون حسودی میکردم که اینا چی؟ اینا نشون نده من روح و روانم به هم میریزه. من آدم حسودی هستم میرم خودخوری میکنم. نکن اینا رو نشون نده بابا. همه شما با استعدادها از جمله شما سینا جان کلیپاتون رو بفرستین به سوژه یاب در تلگرام و ما پخش میکنیم. همه رو پخش میکنیم به غیر از سینا جان رو. سینا جان مونولوگش رو انجام بده و مجریش رو بفرمایید. اسممو عوض کنم. اسممو عوض. به یه اسم دیگه. نه برو سوژه یابو چک کن. الان یه ویدیو خیلی قشنگ اومده. میشه برام مسابقه رو اول انجام بدم بعد سوژه یابو چک کنم. یه سر بریم اتاق فرمانبر. که هنوز اینجا ساعت هم که نداری که چی پشت دست رو نگاه می‌کنی؟ وقتشه برم. کجا بریم؟ 2 ساعت برم. باید مسابقه. ببینم مسابقه. منتظرم. این مسابقه آخرین مسابقه سال 1400 یعنی یه کاری کن طرف 7 میلیون حداقل شب عیدی بگیره. من یه کاری کنم اینجوری که میگه الان همه میگن تقلب دیدی گفتیم تقلبه دیدی گفتیم تقلبه. نه منظورم اینه که برسون بهشون. یعنی تو تقلب کن و بهشون برسون. یه محبتی بکن یه لطفی میکنم. چش سعیام میکنم. برو ببینم چیکار خدای خدا. سلام به همگی. سلام به یک جعبه شانس دیگه خوش اومدین. هر هفته دارین خوش شانس‌تر و خوش شانس‌تر میشیم. فکر کنم اینطوری که پیش بره دیگه تمام بودجه رو باید بدیم جایزه به شما دوستان عزیز. ببینیم شرکت کننده خوش شانس امروز کی. عزیزم خودتو معرفی کن. سلام شادی جان، من ندا هستم از عراق. سلام ندا جون. عراق. آها عراق نزدیک محلات. نه من بچگی میرفتیم محلات. نزدیک محلات و قم. بله بسیار هم عالی. ما از اونجا رد می‌شدیم رفتیم محلات خونه پدری بنده. خیلی هم خوشوقتم. خوش اومدی ندا جان. فکر می‌کنی که شانس تو قربونت برم شانس تو کدوم از این جعبه هاست؟ 7 میلیون فکر می‌کنی تو کدوم از این جعبه هاست؟ من عدد 8 رو انتخاب میکنم. عدد 8. خب اگر ببری اگه 7 میلیون توش باشه میخوای چیکار کنی باش؟ میخوام یه بنز بخرم. 7 میلیون کم دارم. میخوای بنز بخری 7 میلیون کم داری؟ یعنی مثلا 300-400 میلیونشو داری. پس وضعت خوبه. خیلی خوب. آره دیگه. فقط 7 میلیونش کمه. خب امیدوارم ببری 7 میلیون. دیگه قسمت هم بوده که امشب 7 میلیون رو ببرم. حتما میبری. پس جعبه شماره 8 گفتی دیگه. 8 رو برات نگه می‌داریم. ندا جان لطفاً 3 تا جعبه دیگه انتخاب کن. اولیش چی باشه؟ سیامک هم اصلا هیچی نگو. سیامکا هفته قبل چیکار کردی؟ سیامک شماره 6. شمارهش مؤدب نشسته. شماره 6 برای ندا. باز کنیم ببینیم که تو جعبه شماره 6. آفرین بابا. دست بزنید. باریکلا. کمترین مبلغ رفت. بعدیش یکی دیگه انتخاب کن ندا ببینم که شانس چیه. شماره 1 رو میخوای انتخاب کنی. یکم باز کنیم برای ندا. یک ای وای خطریه. 1 حالا باز کنیم. اوه بابا خیلی عالیه. آفرین. یکی دیگه یه جعبه دیگه که الان کمک هم نخواست ازت. شماره
هیچ همون که تو نگی بهتره. شماره 9 خیلی شانس آوردی ندا. امروز سیامک حرف نمیدونم تو مودش نیست، اصلا قهر کرده با من. 9 براش باز کنید. 300,000 تا 300,000 تا. نه دیگه اقلا بگو دمش کرد. دست بزنید. خب حالا ما یه پیشنهاد بهت میدیم، ببینم که اگه حاضری جعبت رو 1,200,000 حاضری بفروشی جعبتو ندا؟ 1,200,000 خوبه ها. 7 میلیون کم دارم. 7 میلیون کم داره. آخ راست میگی، اون بنزه براش فقط 7 میلیون. منتظر من. بنزه منتظرته، اسم تو روش نوشتن ندا از عراق. خیلی خب پس بریم ادامه بدیم. 4 تا جعبه دیگه برامون انتخاب کن. اولیش چی باشه؟ شماره 7. شماره 7؟ خیلی خب شماره 7 رو برای وای تو چیزی نگفتی که من حرفی ندارم. تقصیر سیامک هم نمیتونم بنظرم، تقصیر خودت بود. نه دیگه قبلش گفتم بشگم واسه همونه فکر کنم. ای خدا اب نداره، دفعه بعد یه جعبه دیگه انتخاب کن. شماره 3. شماره 3 رم باز کنیم برای ندا. امیدوارم که از مبالغ کم توش باشه. 1 میلیون هم رفت. خیلی خب تا حالا 7 میلیون رفته، 1 میلیون رفته، ولی مبالغی که باقی مونده 70,000 تومان، 100,000 تومان، 700,000 تومان و 3 میلیون. 3 میلیون هنوز باقی مونده. یه جعبه دیگه انتخاب کن. شماره 4. شماره 4 رو باز کنیم ببینیم برای ندای عزیز 70,000 تا. آفرین خوبه. خیلی خب یکی دیگه یه جعبه دیگه باز کن که بعد بد یه پیشنهاد بدیم ببینیم به کجا میرسه. بازی داره خیلی حساس میشه بچه‌ها. شماره 2. خب شماره 2 رو باز کنیم ببینیم که 700,000 تا. خب عالی، بین 100,000 تا و 3 میلیون. یه پیشنهاد بهت میدیم. 1,5 میلیون میفروشی جعبتو؟ نه همون جعبه خودم باشه. جعبه عوضم میتونی بکنی، فقط گزینه ها رو دارم بهت میگم. جعبه خودتو نگه میداری؟ خیلی خوب پس لطف کنیم 5 رو اتاق فرمان باز کنید برای 3 میلیون. 100,000 تا 100,000 تا برنده 100,000 تا شدی. یه شانس بهت میدم، دست بزنیم به افتخارش. خوب بازی کرد، دست بزنیم ببری. خب ندا جان یک سوال ازت میپرسم. این شعری رو که میخونم متعلق به کدوم شاعره؟ دیگه خیلی ساده است، هیچ کس هم هیچی نگه ها. الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. خب آخرش هم که بلد بودی. حافظ شیرازی. خیلی خوب آفرین به افتخارش. برنده جایزه‌ای شدی که 3 میلیون بود دیگه. 3 میلیون رو برنده 3 میلیون شدی عزیزم. نصف یه بنزو گرفتی. یه درش رو میتونی. شادی جون همین که با شما صحبت کردن برای من افتخار بود. خیلی خوشحال شدم. ندا جون خیلی ممنون که شرکت کردی. نحوه دریافت جایزه رو اتاق فرمان بهت میگن. و شما دوستان عزیز اگر دوست دارین توی جعبه شانس شرکت کنین، توی لینکی که من یک شنبه ها میذارم ثبت نام کنین و ثبت نام ها خیلی تعدادش زیاد شده. واقعا ممنون. ممکنه که 1-2 هفته نباشیم ولی به محض اینکه برگشتیم باز دوباره شما رو پیدا میکنیم و حتما میاریم توی مسابقه و شرکت میدیم. در ادامه برنامه با ما باشین. مرسی. خب شادی خانم. بله آقا سینا، مهمون شادی خانم. بله مهمون امشب. آره یه کسی بیار که دلمون باز شه، بخندیم. این الان گشایشی در دلمون باز میکنه چون مهمون امشب یکی از کار درست‌ترین زنان هنرمند ایرانی است در سطح جهان. علیکم سلام. انیسا امانی.
خیلی خوش اومدید. ما این سامانی رو دعوت کردیم. شرلوک هولمز برای چی اومده؟ ما الان باید توضیح بدم دارم. بله بفرمایید خواهش می‌کنم. دوربین و میکروفون. من پاشم برم دیگه. آره. یه لباس آورده بودم که گفتم این مثلا مناسبه، بعد خودم یه ذره ترسیدم مناسب نباشه، گفتم مثلا یه ذره چجوری بود مگه؟ ببین فیروزه نه مثلا مردم رنگش آخر بگو. یه چیز مثلا شبونه اینور سوراخ اینور سوراخ، یه ذره مثلا شاید هم یه ذره خوب شد نپوشید. خوب شد نپوشید. نه ببین خیلی زیبا بود، یه چیز خب چرا نپوشیدی؟ بعد یهو گفتم که تو من دست میندازی وسط شو میگی آخه مگه اینجا رد کارپت هالیووده؟ بعد دیگه لباس شرلوک هولمز که بهتر. آره بعد دیگه این گفت یه روسری هم میذاشتی. آره خشکسالی میشد تو ایران هیچی ولش. تو میدونی که یکی از عوامل خشکسالی این مبل همینجوری داریم میاریم این برا. یکی عوامل خشکسالی رو گفتن بی‌حجابی خانم هاست تو ایران. یعنی خشک شده رودخونه ها دلیلش اینه. فکر می‌کنم شما اگر اون لباس رو میپوشید. تازه متوجه شدم حرفت. یعنی میگن دلیل خشک شدنی که مردم دارن میمیرن و آب ندارن و حکومت بی‌حجابی امثال شماست. فراموش کردن بی‌حجابی. حالا فکر کن دیگه اینجا اگه اینجوریه من خوب شد اون لباس رو نپوشیدم که برای اصلا دیگه ایران دیگه ایران عزیز من از بین میرفت دیگه. پس اگه اینجوری می بود. خب خیلی خوش اومدی. چه خبر؟ مرسی عزیزم. مرسی. اصلا من تشکر نکردم که من دفعه قبلی که اینجا بودم خب یعنی برای من خب خیلی بود عین بمب. یعنی تقریبا فکر کنم 200,000 150,000 200,000 تا فالوورای ایرانی. خیلی خوشحال شدم و بعد یه ذره منو زیر فشار میذارن چون مثلا تا یه چیزی به آلمانی میگن خب اینو مثلا زیرنویس فارسی. تو چرا فارسیش هم نمی‌نویسی همونو؟ ببین من چون بنویس بگو آقا این یه موضوع آلمانیه اصلا شما متوجه نمیشید. من خیلی تلاش میکنم. اینو غالبا هر استوری که میذارم یه زودم مثلا یه ترجمه کوچولویی به فارسی یه چیزی میگم، اما بعد دیدم که مثلا بعضی بار نه که من مثلا یهو دیدی ایمپالسیو چی میشه، مثلا یه چیزی رو میخوام سریع همون لحظه میخوام فوش بدم به آلبانیا. من بیشتر خیلی بارم به جامعه آلمان خب یه سری انتقادایی دارم که میگم تو که ماشاءالله خیلی انتقاد من مثلا انگار اصلا تو رو آوردن اونجا که فقط انتقاد کنی به دولت آلمان. انگار من آره البته من بگم اینجوری قدرش رو دارم که مثلا به مقایسه با جامعه ایران که آلمان، اما خب ما تو آلمان هم حساب خیلی نجات پرستی داریم، اینجا مشکلات زیاد داریم، ضد خارجی ضد ایرانی. بعد برای اونایی که خیلی این راستن، این حزبای راست، اونا که اصلا فرق هم نمیذارن، برای اونا مثلا میگن خارجی، بعد خارجی مثلا منظورش ایرانی، هر کی غیر آلمانی، هر کی غیر آلمانی، اونم هیچ فرقی هم نمیذاره که مثلا با دین بدون دین. اینا نمیگم فرق باید باشه، منظور من فقط اینه که این حزبا، چون مثلا یه بار داشتم که مثلا یکی نوشت که خوبه که اینا هم مثلا ضد مثلا دین اونجوری، گفتم خب ما هم ضد دین زوری هستیم اینا، اما اینا یه سری حزبیان که نجات پرستی، اون بحث نجات پرستیه در واقع که حالا در هر زمینه‌ای بخوای در نظر بگیری امروزه. جنجال هم بپا کردی. آره بعد من الان همین جوری نیست که من چون دنبالش میکنم میبینم دیگه، میبینم مثلا الان تحت تعقیب، الان دارن میگیرنش، الان بردنش زندان، الان این صادر کردن. آره خب دو چیز میتونم بگم. من یکی بعد از اینی که پیش شماها بودم، چون مال قبل کرونا بود، تازه ما کلی هم مثلا چون روبوسی ما چون زمانی که پخشش کرده بودیم خورده بود وسط کرونا، ملت میگفتن این وسط کرونا چرا روبوسی کردی؟ راست میگه. آره اما خب ما میگفتیم آقا این قدیمی بود، این قدیم درسته، ولی الان نکردیم، الان روبوسی نکردیم. این چقدر بچهای نه اما راست میگی، برای من کسی این حرف نزد، اما ما قبل کرونا ضبط کردیم، بعد 3-4 ماه بعدش پخش کردیم که کرونا اومد. حتما مردم گفتن که کرونا چه بلایی سر کار تو آورد. خب من تور من تو آلمان همش تور دارم دیگه، یعنی تو همه شهرهای بزرگ آلمان تور میذارم، خیلی هم بزرگ، مثلا بین 3,000 نفر تا 4,000 نفر. تو مونیخ 4,000 تا میان، تو برلین مثلا 3,000 تا میان.
خب شو هم به آلمانیه، هم آلمانی، هم خیلی هم ایرانیایی که مثلا مثل من اونجا بزرگ شدن و اینا. بعد اون تور خب هی افتاد عقب دیگه. هی ما اول گفتیم 2 ماه بندازیم عقب، بعد 4 ماه انداختیم عقب، بعد 6 ماه. الان تیم منم امروز هست، یه دفعه گفتیم ما ولش کن اصلا بذاریم 2 سال دیگه اصلا مردم. بعد خوشم اومد که مردم حق داشتن بلیتشون رو پس بدن دیگه، مثلا بگن پس میدیم پولمون. همینجوری 2 سال نگه داشت. برای من می‌نویسن ما هنوز این بلیت رو داریم، ما پس نمیدیم. دمت گرم. آره خیلی. بعد به غیر این خب من تو آلمان الان 2 سالیه که خیلی خیلی سیاسی دیده میشم، اما مثبت. یعنی سیاسی چجوری مثلا در حمایت از پناهجوها، در حمایت از حمایت از هر جور اقلیتی که هست در هر فرم. مثلا من بعضی بار یه بار یادم یه ویدیو گذاشتم، بعد مثلا از مسلمونا کلی دفاع کردم، گفتم که ببین اینایی که مثلا الان اینجا همش میگن این مثلا بهشون فوش میدن و فلان اینا خیلی به شیوه آزاد، دختره دکتر وکیل میگه من دوست دارم، حتی پدرش بهش میگه نزار، اون میگه من خوشم اینا. اونم باید ازش حمایت کرد که اینقدر مثلا چیز. بعد مثلا یارو یه ایرانی به من نوشت که نه از اونا اصلا نباید حمایت کرد. مثلا بعد می‌خواست فکر کنم اینجوری مچ منو بگیره، گفت مثلا تا حالا گفتی بهایی‌ها؟ گفتم من 10 تا هم ویدیو دارم که گفتم فلان در ایران با بهایی‌ها چیکار میکنن و اینا. خب توی جامعه آزاد جامعه آزاد معنیش همینه دیگه که تو بتونی با هر عقیده‌ای، هر باوری، هر نژادی، هر رنگی، هر چی بتونید در کنار دیگران بدون اینکه بترسی، بدون اینکه مشکلی داشته باشی زندگی کنی. و منم قبول دارم که دیدگاه من مثلا به دین خب یه ذره با یه شیوه زیباتر و آزادتر تا مثلا اون چیزی که پدر و مادر من که تو ایران بودن تجربه کردن. خب معلوم مثلا بابای من مثلا لغت دین براش انگار تو گفتی یکی دیکتاتور همین الان، چون تجربه های بابای من با جامعه ایرانه. ولی تجربیات تو فرق میکنه. تجربیات من کاملا فرق میکنه. و من مثلا اینو دیدم، مثلا من شده که مثلا من با بابا مثلا از یه مسجدی رد بشم، مثلا تو لندن حالا هر جا، بعد اونایی که این اذانو میخوان من بگم چقدر زیباست، بعد بابا مثلا احساس کنه که نه این، چون بابا اون دیدگاهی که به اونا داره یه چیزیه که دیکتاتوری که میخواد تو رو بندازه تو زندان و آزادی تو ازت بگیره و همه چی. همین بلایی که قراره الان سر تو بیاد. آها آره بذار بگم. بذار یه سر بریم به اتاق فرمان. بذار بریم یه سر به اتاق فرمان. چون تو که ماشاءالله همراه ما. لباس فقط تو ایستادنی خوب بود. حالا الان میتونی بعدش یه مقدار وایسی بعد بشینی. باشه. انیسای عزیز دل. انیسا جان لباست هم پاشو بچه‌ها ببینن که دیگه بعداً به ما اور نزنید. همچین به من گفت شرلوک هولمز انگار من کجاشه پاشی کلاه خیلی قشنگه. این همه کات داره، این همه فرم داره، کات داره. دفعه بعد اونو که یه ذره اشکال داره میپوشن. بگو داستان زندان چیه؟ چی کار کردی؟ من بعد از اینی که پیش خیلی کوتاه میتونم بگم، بعد از اینی که پیش شماها بودم اینجا توی آلمان یه برنامه‌ای خودم درستش کردم، خودم پرودیوسش کردم، خودم دعوت کردم یه پنل، یعنی یه چیز سیاسی که من با 5 نفر میشینم صحبت میکنم راجع به نجات پرستی تو آلمان. من راستش فکر کردم اینو هیچکی نگاه نمیکنه چون اینا، اما دلیلی که اینو انجام دادم چی بود که یه سری برنامه‌ها تو تلویزیون آلمان هست که دیگه اینقدر عقب مونده است، این راست بودنشون، فاشیست بودنشون اینقدر مشخصه که من روی عصبانیت یه برنامه گذاشتم. این برنامه تو آلمان عین بمب، یعنی چندین میلیون بار نگاه شد و بزرگترین جایزه‌ای که ما تو آلمان داریم به نام گریم پرایز در واقع تو آلمان اینجوری تو ویکی‌پدیا نگاه کنی نوشته اسکار آلمان به من داده شد بابت یه شویی که تشویق کنیم بابا. چه خیلی خوشم اومد که کل خانواده‌ام تو ایران فکر کرد من نه که گریمه ما با آی می‌نویسیم، فکر کردن من یه گرمی بردم اون برای خوندن آمریکا که بیانسه کسی نپرسید که مثلا آهنگ خوندی تو؟ ببین من واتس اپ ها برای من رسید اسکرین شات که نوشتن انیسا گرمی برده. منم گفتم آره یکی بیانسه یکی منم که اصلا نگفتم نه، گفتم همون گرمی.
این برنامه خیلی مثلا خیلی بیشتر مثلا روزنامه‌های بزرگ سیاسی هی با من مثلا تو اینترویو میدن. الان روزنامه دیت سایت که بزرگترین روزنامه اینجوری برجسته‌ترین روزنامه آلمانه، مثلا منو واسه اولین بار گذاشت تو بخش سیاسی روزنامه یه صفحه پر. غالبا ما میریم تو بخش فرهنگی دیگه، اون پشت روزنامه. این دفعه بخش سیاسی تو روزنامه سایت که میشه تایمز، در واقع تایمز آلمان. خب بعد از اون جریان چی شد؟ که اینو دیگه کوتاه برم، یه آقای یه سیاستمدار راست آلمان که دیگه خیلی راسته، ویدیوش تو اینستاگرام من هست، ایشون یه سخنرانی کرد علومی، یعنی برای مردم عمومی که عمومی، ببخشید عمومی، علومی چی میشه؟ یه چیز دیگه اساسا. اوکی. اصلا هیچ ربطی نداره. آره اصلا هیچ ربطی، خیلی غیر علومی بود. عمومی گفت خارجی‌ها، من دیگه باید کوتاه بگم چون چند تا ویدیوست، خارجی‌ها همه بو میدن، سیاه‌پوستا همه مریضن، آلبانیا و ایرانی‌ها دزدن، یعنی اصلا یه چیزایی گفت که من شروع کردم 1 سال تمام تو ویدیوهای مختلف به این آقا فحش دادن، یعنی 1 سال تمام. یعنی ویدیو این ور گفتم این سگ، یه بار سگ الهی ببینم سگ چیز خوبیه، چقدر دیگه مادرش و فلانش، یعنی اصلا دیگه همه چی رو از بین هر چی دیگه کلاس کلا همه خانواده‌اش تفلکی، شاید مثلا مادرش آدم خوبی باشه اما دیگه همه رو دیگه به هر حال قاطی کردم و اینا، جد در انجدش و اینا. گفتم چی شد؟ علیه اون آقای کل سیاستمداران و مثلا حقوقدانا علیه اون شکایت کردن، چون حقش اجازه نداشت اون حرفا رو بزنه. حرفاشو تو آلمان ما قانون داریم بابتش. حرف ریسیست نمیتونی اینجوری بزنی. فکر کنم 300-400 تا آدم برجسته از ایشون شکایت کردن. از من خود اون شکایت کرد بابت فحش. اینم میشه دیگه تو آلمان تو به یکی بگی فلان فلان، اون میتونه ازت فحش بده تا بعد یه پولی بده. دادگاه راست آلمان اونو آزاد کرد با این حالی که 400 تا یعنی سیاستمدارای اسمای بزرگ شکایت کردن ازش، ولی تبرئه‌اش کرد. یه حرف خب یه ذره تحریک کننده. من این که بهش گفتم بی پدر مادر، بی شخصیت، بی فرهنگ آلمانی اینو کات کنین. نه خوبه بگو. اینو که گفتم خیلی پول کمیا، 1800 یورو جریمت کرد. منم الان خیلی تازه است، یه ماهه که گفتم من این پولو امکان نداره بدم، نه که به نظرم درست نیست، فحش میدی باید به کسی پول بدی، اما شما چطور اونو آزاد گذاشتین از من این پولو بابتی که به یکی بگم مثلا بی شخصیت حالا هرچی. این گفتم این غیر عدالت آلمانو که هنوز خیلی راسته، ناعدالت. مرسی شدید جون. ناعدالت، غیر عدالت نمیشه. اصلا امروز چه چیزی شد؟ من کار میکنم رو فارسی. بگو چی داشتی؟ الان من بی‌عدالتی آلمان رو می‌خواستم نشون بدم. گفتم اتفاقا من به نظرم خوبه که من باید پول بدم یکی به یکی فحش. من خودم حاضرم از هر کی شکایت کنم که به من فحش بده. اصلا من حاضرم به همه فحش بدم ولی پولشو بدم. هیچی. الان خیلی تازه من اینو عمومی به پرس یعنی تو اینستاگرام گذاشتم، گفتم من این پولو نمیدم تا زمانی که از ایشون شما حتی مثلا 5 یورو، $1، یه چیزی به عنوان یه ساین که بگین آقا اینم کارش خیلی زشت بود به خارجی و هر چی ما فرهنگمون و اینا ما رو چیز کردی، بعد از انیسا اصلا حالا 10,000 تا بگیرین، چون مثلا اینا از اون هیچی. الان تمام مطبوعات آلمان، یعنی شما الان اسم منو بزنید تو گوگل 1000 جور مقاله میاد که انیسا حاضره برای بعد خیلی هم مثبت، یعنی من فکر نمی‌کردم آلمانی‌ها اینقدر حمایت. گفتن که بزرگترین روزنامه‌ها نوشتن که زیباترین کاری که یه هنرمند برای ضد ریسیسم توی آلمان انجام داده، خیلی شجاعت میخواد، خیلی چیز. حالا تمام تیم به خصوص بابام خب میترسه برای اینکه ببخشید یا پول یا 40 روز زندان. منم گفتم من این 40 روزو میرم زندان. 40 روز زندان میخوای 40 روز زندان. منم گفتم من امکان نداره این 1800 تا. حالا خیلی به من گفتن که بابا اونم که میشه یه جور یعنی 1800 تا رو بدی یا چیز، هر دوش دارن تنبیت میکنن دیگه. گفتم نه، با اون کار
اتنشن بیشتری میاد روی این آقای، توجه بیشتری میاد روی حرفای زشت این آقای، این ریسیست های آلمان. و من حاضرم برم زندان، 40 روزم میرم، هیچ مشکلی هم ندارم. خانواده‌ام و مثلا بابام گفت بذار من این پوله رو بدم، بذار بگو اصلا بابام اشتباهی پولو داده، می‌خواست کرایه خونه رو بده، این پوله رو داده. بعد گفت که برو به سینا جون چون کلی دوست دارن، یعنی واقعا یعنی تو رو یعنی ریلیجیسلی نگاه میکنن. بعد بابا گفت مثلا به سینا جون اگه بتونه تو رو راضی کنه نری زندان پوله رو بدی، من نگرانم شاید اون تو یه سری از اونایی که توی زندان کار میکنن راست باشن، اذیتت کنن. و من گفتم بابا اینجا که مثلا کاری بکن سینا. آره نه من زندانو میرم، حالا معلوم نیست که این بابا جون شدیدی تلاشش سیراجی دیگه. آقای امانی بابا جون هیچ کس از پس این تو زندان برنمیاد. شما خیالت راحت. این بهشون بگی شما بیا من 5 دقیقه واسط داستان تعریف کنم، یارو 5 ساعت بشینه پای صحبت ها، این خب دیگه خونریزی معده و گوش و اینا همه دیگه نابود میشه. این راست میگه بابا، این راست میگه. تو 40 روز این حداقل میتونه 40-50 تا آدیو بوک تولید بکنه تو همون مدت. خب خیلی حالا کی میری زندان؟ من دارم یعنی این الان من چون گفتم نمیدم به اون آقایی که دم میاد دیگه تا در دیگه گفتم نمیدم، اون داره اینو برمیگردونه به اترنی استیت. هیچی میگه اون ماموری که اومده بود برای وصول پول میده به دادستان، وکیل دولت. میدونن مثلا من میام تو شوهای مثل سینا، فقط خود آلمان نیست، مثلا یه ذره بین المللی هم هست دیگه. بعد ترسیدن، یعنی مثل سگ. من کلا با آلمانی‌ها زیاد انیسا علاوه بر بچه این بیس رو بگیریم بنازین تو گوشه. ما وقتی به بیسیستمون داوود گفتیم آقا این بیس تو چرا صداش نمیاد، وسط هر چیزی صدای بیس میاد. اسمشون از آقا داوود. میبرمش زندان اون لحظه که آقا در زندان برم در برای داکیومنتری یعنی صدا زندان انیسا بسیار رقصنده کار درست و حرفه‌ای هم هست، یعنی میرقصه. میرقصه در حد بیانسه، کافیه داشت شما شعر بگو، ولی متاسفانه امروز شما باید در مقابل ایشون برقصیم. مسابقه بین شما دو تاست. آخه اون دفعه که اومدم توضیح دادم که ما ایرانی‌ها میریم سر یه جا مجلس میگیم نمیخوایم بعد یه دفعه میریم خیلی هم میخوایم. اونو توضیح داده بودم. خیلی خب بریم ببینیم برای امشب چه نقشه‌ای برامون کشیدن. سینا جان این تعریفایی که کردی از انیسا جان یه خورده بی جلوتر که لباس دیده بشه که ما مشکل نداریم. فقط خودتو تو درد سر انداختی به خاطر اینکه این مسابقه بین شما 2 نفره. بابا این مسابقه رقص شرکت کرده برنده شده، چرا ربطی به من داره؟ نه دیگه تو مسابقه بدید امکان نداره دیگه. الان زیر فشارم. الان تو خوب نمیشه. 1 سال وقت داشتی تمرین کنی. بهت هم گفتم اون روز. بچه‌ها چند تا آهنگ رو انتخاب کردیم به سبک‌های مختلف. شما هر آهنگی رو با هم برقصیم یا جدا جدا؟ با هم میرقصین ولی به سبک اون آهنگ باید سریع باید تغییر بدین. اما یه مشکلی که دارم اینه که موه من امروز امکان داره یهویی خود موه حالا ببین عروس شل بشه اکستنشن پرچه پرچه وسط بند، یعنی نمیتونم اونجوری حسابی نه اشکال شما زمین کجه. حالا عروس بلد نیست کجه. این آخه از اون عروساست که خوب بلده برقصه متاسفانه. برو بریم. آماده ای؟ اوکی. من نمره میدم. آها این قسمت مساوی اینه. اوکی حالا بعدی
خدایی سبک رقص بندریه من خیلی مدرنه ها. اول یه آهنگ دیگه بزنید. خب اینجا مال شما خیلی بندری بود. ایشون از خودش چیز من در آوردی در آورد. بندری من در آوردی. ایشون برنده قسمت یکی دیگه. قسمت سوم. یکی دیگه. باخت. باختنشه که بعدی. یکی دیگه یه فرصت دیگه. یه فرصت دیگه بهت میدم. سین از خود در نیار چیزی. من برنده شدم. چی گفتی تو برنده شدی؟ اونی که از خودت در آوردی، اینی که مونباک کردی. آخر شو ما وسط رنگ قری جون برد. ولی عرق کرد. اینو علکی میگم که مردم ببینن من خیلی سعی کرد. تلاششو کرد. من خدایی صادقانه یعنی تنوعی که من تو رقصم داشته. ببین من با بندری مونواک مایکل جکسون زدم. یه واقعا هم زدی. تنوع بهش میگی اینو؟ آره دیگه. من فکرم تنوع. با آهنگ با چی بندری رقصیدم؟ با آهنگ بندری رقصیدم. با آهنگ بندری هم که اصلا به هر حال من انصافا بگم سینا جون خیلی تلاش کرد و باخت. مرسی. دمت گرم. رسیدیم به بخش مورد علاقه من. مورد علاقه من؟ نه مورد علاقه من. بخش موزیک. بخش مگه تو قراره بخونی؟ نه من قراره بشنوم خدا رو شکر. چون بچه‌های بند یکی از آهنگ‌های خاطرانگیز ویگن عزیز رو تنظیم مجدد کردن و منتظریم ببینم چه میکنن بچه‌ها. تنها امیدم آنچه که گفتی شنیدم با خیال خاطر تو از همه کس دل بریدم دیدی ای آرام جانم تا کنون وصلت ندیدم در به من مهری نداری میدهی از چه نویدم یا وفا کن یا جوابم کن بعد از این کمتر عتابم کن سرخوش و مست از شرابم کن همچو دوران گذشته تا به کی در فکر شور و شر تا به کی در فکر سیما زد لحظه ای در خاطرت آورد عهد و پیمان گذشته ای امید زندگانی
تا به کی نامهربانی گوچه کردم من که دیگر قدر عشقم را ندانی. دیدی ای تنها امیدم آنچه که گفتی شنیدم با خیال خاطر تو از همه کس دل بریدم. دیدی ای آرام جانم تا کنون وصلت ندیدم. گر به من مهری نداری میدهی از چه نویدم. دمتون گرم. دمتون گرم بچه‌ها. دمتون گرم. آهنگای خاطر انگیز و مورد علاقه من، عاشقشم. ای کاش برای روز زن میخوندن یه چیزی، نه؟ این بود، فکر کنم برای روز زن بود. زن‌ها همه عاشقن و عشق می‌ورزن، برای همین به نظر من خب به پایان برنامه سال 1400 رسیدیم. این برنامه آخرین برنامه سال 1400 ما بود. برنامه بعدی سال 1401 پخش میشه و دیگه گفتم فقرم ریشه کن کرده باشینا، 2 هفته بیشتر مهلت نداریم. اگه برنامه رو میخواین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا در خدمت شماست. این کانال یوتیوب بندرم بچسبین. در این ایامی که برنامه نداریم من اونجا دوربین روشنه دیگه، همینجور لایو داره میره و همه اتفاقاتی که دلتون نمیخواد ببینین رو میتونید ببینید. و دیگه چی بود؟ آها، پیجتون هم بگید که پیج شادی خانم که به هر حال خیلی زحمت کشتن امروز. این پیج شادی خانم، اینم پیج بنده. عکسایی هم که توش میذاریم هیچ فرقی با هم دیگه نداره. فقط نظرتون راجع به برنامه بفرمایید. هنوز فرقشو دارن میگن. هنوز دارن فرق میگن؟ نه، فرق نداره عکس‌ها. تنها فرقش اینه که یکیشو من پوز میکنم، یکیشو شادی. این تنها فرقیه که داره. دم همگی گرم و خیلی ممنون. تا سال بعد.